سلام علیکم، چطورین؟ چه خبرها؟ امیدوارم که خوب باشید مثل همیشه. خب من امشب مهمون دارم، دوست ترکم داره میاد خونمون با همسرش و بچهش. اومدم یکم خرید نرید کنم، بعدم این که یکم با هم حرف بزنیم و ببینیم آقا داستان این افسردگی بعد از مهاجرت و مشکلاتش چطوری، اصلا چی میشه که آدما به اون نقطه میرسن، چجوری باید باش مقابله کنن و داستانش از چه قراره. پس اگه تا الان منو سابسکرایب نکردی سابسکرایب کن، ویدیو رو لایک کن و بشین تا آخر ویدیو رو تماشا کن. یک هوای خوبیه امروز. کلاً وقتی آدم مهاجرت میکنه تا 7-8 ماه اول یه جوری تو هیجاناته، یعنی مثلا همه چی اینجا براش جالبه، جدیده، هی میخواد کشف کنه، بفهمه چه خبره و اینا. واسه همین زیاد نمیتونه تصمیم درست بگیره، 2 تا 4 تا کنه یا خوب و بد و بفهمه و اینا. واسه همین تا 8 ماه اول به نظر من، حتی تا 1 سال اول مثلا زیاد انگار آدم ها توی حاله از جستجو و کشف و اینجور داستانا هست. خب بعد از اون که میگذره مثلا یه جورایی چالش های بیشتر میشه، دغدغه ها بیشتر میشه. مثلا فکر اینی که اقامت چی میشه، کارا چه جوری میشه، از کجا پول در بیارم، حالا چیکار کنم، 1 سال گذشته چیکارا کردم چیکارا نکردم و اینا. یک عالمه سوال میاد سراغت که هر کدومش یه چالش میشه واسه آدما. حالا در کنار همه اینا خب آدما ظرفیتشون متفاوته، روحیاتشون متفاوته. در کنار اینا یه چیزی میاد به اسم دلتنگی. بعد هی میشینی به خودت فکر میکنی که این 1 سال چجوری گذشت، چیکارا کردم چیکارا نکردم، کجاها رفتم، چه دستاوردهایی داشتم، چه کارایی میخواستم بکنم نتونستم بکنم. بعد خب از اون طرفم دوری از خانواده داری، دلتنگی داری. یه جورایی مثلا ممکنه شما آدمی بودی که خیلی وابسته بودی، یا مثلا توی خانواده‌ای بودی که خانواده شلوغی بوده، الان یهو دورت خلوت شده، یا اینکه یه عالمه دوست داشتی، روابط اجتماعی زیادی داشتی، رفت و آمد داشتی. اومدم اینجا همیشه از این آقای گل میگیرم، الان اومدم واسه گل خونمون تموم شده، خوش شده، دوباره گل بخرم. کدومشو بخرم؟ اون صورتی خیلی خوشگله، سفیدم هست، بقیه‌ش هم ببینم. خب من گلمو خریدم، قیمتش شد 100 لیر. این آقا قیمت گلا رو خیلی خوب میده. به اینا میگن کاستیم چیچکلری، یعنی این گلای مال این ماه، مال ازمیر هم هست. نمی‌ذارم تو گلدون قشنگ بشه. آره داشتم میگفتم و اینا. مثلا اگه آدمی بودی که خیلی رفت آمد داشتی، یا عالمه مثلا دوست داشتی فلان اینا، میای اینجا خب وقتی مهاجرت میکنی بخوای نخوای تو دوستی نداری آنچنانی اینجا، یا مثلا از نظر هزینه‌ای شاید برات اوکی نباشه بخوای پاشی بری مسافرت سفر کنی، یا مثلا مهمونی بگیری و اینجور داستان. اینا همه هست. خب اینا همه محدودیتاییه که شما بعد از اینکه مهاجرت میکنی داری، یا مثلا ترجیح میدی اون پولیو که داری سیو کنی، شاید بعداً احتیاجت بشه و اینا. این محدودیت ها همه یه جاهایی فشار میاره به آدم، سخت میشه. حالا چون روحیه آدم متفاوته، بعضی سریع اینو میفهمن که آگاه میشن که مثلا یه سری تغییرات به وجود اومده، نباید بذارن اون تغییرات اثر بذاره روشون. بعضی هم متوجه نمیشن یا دیر متوجه میشن، روحیاتشون حساس تره. خب کلا آدما متفاوتن دیگه. حالا این وسط که خب بعضیا میگم روحیاتشون متفاوته و ممکنه روشون اثر بذاره، خیلی عواقب
خب حالا که با توجه به روحیت بعضی که ممکنه خیلی روشون تاثیر منفی بذاره، خیلی مشکلات به وجود میاره. مثلا یادمه که من وقتی برادرم رفت کانادا، 16 سالش بود رفت کانادا، همزمان یکی از دوستامونم پسرش کارش اوکی شد که اصلا با برادرم رفتن و اینا. اون بنده خدا تو کانادا 1 ماه و نیم بیشتر دووم نیاورد و برگشت و حتی یک لحظه حاضر نشده بود از اون تایم که اونجاست بیشتر بمونه. هرچی مثلا خانواده باش صحبت کردن ما میایم بهت سر میزنیم و اینا، ولی خب نتونسته بود بمونه و اینا. حالا مثلا وقتی باش حرف میزدیم مثلا میگفتش که من اونجا خیلی راحت زندگی میکنم، اینجا مجبورم که فکر این باشم که کار کنم پول در بیارم، سنم کمه، نمیخوام از الان درگیر اینجور مسائل بشم. و اونم فکرشو داشت. ولی خب در کل مهاجرت اینطوریه. حالا باز ماهایی که ترکیه‌ای مثلا ما خودمون اومدیم اینجا، ما کلا زیاد درگیر این قضایا نشدیم به 2 دلیل. بیرون خیلی سر و صدا بود، گفتم بیام اینجا بقیه ویدیو رو بگیرم. آره داشتم میگفتم ما شانسی که داشتیم الان به خاطر اینکه ترکیه بودیم، هم خانواده ها می اومدن بهمون سر میزدن، یعنی زود به زود. همین که یه نکته این که من تنها نبودم، یا مثلا آرمین تنها نبود، ما پارتنر بودیم. واسه همین خیلی رد کردن یه سری داستان و مشکلات برامون خیلی راحت تر بود. پس به نظر من وجود پارتنر خیلی تأثیر گذاره تو پروسه مهاجرت. یعنی شما اینکه با پارتنرتون بیاین یا تکی بیاین، از نظر مثلا رد کردن چالش‌ها و تحمل کردن سختی‌ها، خب براتون یه جورایی راحت تره. یه نکته دیگه هم که هست، خب حالا آره دیگه باید این واقعیت رو بپذیریم که آدم مثلا به این چالش‌ها میخوره، مثلا دغدغه داره و داستان داره و دلتنگی و اینا، کلا مدل زندگیش تغییر میکنه. موضوع جالب اینه که خیلی از آدما که مثلا روبرو میشن به این داستانا، خودشون میان هی دامن میزنن به این مشکلات. اینه که به نقطه افسردگی میرسن. یعنی اگه که بتونن همونجا استاپش کنن، خب یه جورایی مثلا حل کردنش راحت تر میشه، تحمل کردنش راحت تر میشه. مثلا چی کار میکنن؟ مثلا طرف 2 سال اینجاست، هنوز تا هنوزه پیگیر برنج ایرانیه. یعنی یه دونه خوردن برنج ترکیه یا کنار اومدن با برنج مثلا غیر ایرانی خیلی براش سخته. یا مثلا رانسفرای ایرانه، هرچی میشه اگه ایرانی بود یا اگه مثلا فلان کس بود اینطوری میشد، میشد، ول میشد. یعنی طرف نمیکنه بره. حالا این قضیه تو خانوما متاسفانه بیشتره، مثلا هم از نظر وابستگی خانوادگی، هم از نظر وابستگی به جزئیات بیمورد. مثلا طرف تو ایران 3 دست مبل داشته، نمیدونم 3 دست بشقاب 18 پارچ داشته، نمیدونم داشته، ول داشته، یه سر خونش آدم میرفته میومده، الان اصلا نمیتونه با این قضیه کنار میاد، نمیتونه بپذیره. خب اینجا خونش کوچیک‌تر باشه، دائم نمیتونه مهمونی بده، دائم مثلا نمیتونه در رفت و آمد باشه، چالش داره، به خاطر که در واقع شما اصلا وقت نمی‌کنید که به این جزئیات بپردازید و اینا. هی دامن میزنن به این داستانا، هی مثلا یادشون میره که واسه چه هدفی اومدن، اصلا فراموش میکنن واسه چی اومدن، یا اینکه اصلا هدف نداشتن پا شدن اومدن اینجا. و این قضیه انقدر به مرور زمان بزرگ میشه که تبدیل میشه به افسردگی، یعنی جلوشو نمیگیرن. حالا مثلا اگر من بپرسید راه حلش چیه، به نظر من اگه که میتونید با پارتنر بیاین، حتما با پارتنر بیاین، خیلی تاثیر داره. یه جایی اون مثلا به شما روحیه میده، یه جایی شما به اون روحیه میدید. و نکته این که به نظر من نباید به این قضایا دامن داد. یعنی شما فرض کن که اصلا یه جایی مثل ترکیه نیستی، یه قاره دیگه، چجوری میخوای مثلا با این قضایا کنار بیای؟ حالا تا کی قراره مثلا گیر برنج ایرانیون
نون سنگک و اینا باشه. مثلا ما خودمونم خانواده‌مون میان برامون میارن، ولی مثلا من همیشه میگم مثلا برنج نیارید، برنج همینجا هست دیگه، لزوم ندارین همه دارید میان برنج مثلا بردارید بیارید. حالا مثلا زعفرونه، چه میدونم پفک اینا، اونم مثلا آدم نباید خودشو اونقدر وابسته کنه که وقتی نباشه حالا همش دلش آب بیفته و چشش دنبال این باشه که فلان خوراک ایران هست اینجا نیست. یعنی در واقع به نظر من اونایی که مثلا دائم تو این فکرن یه جورایی اصلا مهاجرت رو نقض میکنن، چون شما در واقع یه چیزایی رو از دست میدی که یه چیزایی رو به دست بیاری دیگه. مخصوصا این قضیه واسه خانوما بیشتر اذیت کننده است، بیشتر درگیر دلتنگی و اینجور چیزا میشن. پس به نظر من علاوه بر این که بهتره که با پارتنر بیاین، یه جورایی بهتره که چه می‌دونم تعلقات نداشته باشید و که مثلا آی ایران اینطوری، آی مثلا چه می‌دونم فلان شهر شمال تبریز خیلی خفنه و دلمون تنگ شده و اینا. بهتر اینه که اینجا سعی کنید برای خودتون دوست پیدا کنید، رفت آمد کنید، دلخوشی‌های کوچیک واسه خودتون درست کنید. مثلا من کاری که می‌کردم مراسمات مثلا یلدا و چه میدونم نوروز و اینا رو تا جایی که میدونستم سعی می‌کردم که انجامش بدیم. مثلا قشنگ سفره یلدا بچینیم، نوروز بچینیم، مثلا شده بریم با هم نمیدونم بعد از ظهر قدم بزنیم، یه بستنی بخوریم. من قشنگ یادم اولا که ما اومده بودیم مثلا هر چند وقت یه بار، مثلا اولا یادم هر روز بود یه روز در میون بود، نمیدونم بستنی یک کوروش بود، ما این سهم یک کوروش بستنیمون رو میذاشتیم کنار که هر بعد از ظهر بریم حتما بستنی رو بخوریم. چیزای اینطوری باعث میشه که شما چجوری بهتون بگم نرید رو به افسردگی. و اینکه به نظر من نکته دیگه پذیرشه. بپذیرید که اینجا خودتون لحظه های خوشتون تنهایی، لحظه های ناراحتیتون هم تنهایی، کسی قرار نیست برای شما کاری کنه. حالا فرض کنید حالا مثلا چه من تو ترکیه به هر حال باز آدم سالی 1-2 بار خانواده‌ش رو میبینه. جای دیگه برید که ممکنه مثلا طرف از 10 سال نمیتونه بیاد خانواده‌شو بره. آدم هست الان 30 سال 40 سال نتونسته بره مثلا چم ایرانو ببینه و اینا. پس به نظر من قبل از اینکه مهاجرت کنید راجع به این مسائل بهتره که آگاه باشید، بدونید دارید میاین کجا، چه چالشایی دارید، چه مثلا محدودیتایی دارید، چه چیزایی رو از دست میدید، چه چیزایی رو به دست میارید. این چیزایی بود که من فکر میکردم که باید حتما راجبش حرف بزنم به عنوان کسی که مثلا گذرونده این چالش و مثلا بالاخره روشایی هم که ما انجام دادیم واسه خودمون کارایی داشته. الان هم که دیگه من کم کم ویدیو رو تموم میکنم، دارم انار دون میکنم واسه مهمونا که دارن میان. شامم مرغ شکم پر میخوام بذارم، الان دارم پیاز داغ میگیرم. قبلا این مرغ رو درست کردم، دوستم اومده خورده خیلی خوشش اومده، حالا امشب داره با همسرش میاد، ازم خواست که من دوباره همین رو درست کنم، مثلا غذای جدیدی نباشه از ایرانی و اینا. یه نکته جالبم بگم بهتون در مورد مدل پذیرای ترکا وقتی مهمون دعوت میکنن روی میزشون مثل ما میوه و آجیل و اینجور چیزا اصلا نمیچینن. پذیرایی میکنن همون مثلا چای یا حالا یه شیرینی کوچیک و اینا مثل ما نیستن. مثلا الان چه میدونم آجیل باشه و آلوبالو خشک و اینجور چیزا پذیراییشون محدوده، ولی از ته قلبشون پذیرایی میکنن. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه فکر میکنید به درد کسی میخوره حتما براش بفرستید. به امید موفقیت تک تکتون. اگه قصد مهاجرت دارید بیشتر با آدما معاشرت کنید، حرف بزنید، بپرسید. امیدوارم که انتخابتون درست باشه و موفق باشید. شاد باشید و خدا نگهدار. با دست اناری خدافظی کردم. خدافظ.